پل سرخ باشین از پل سرخ میایم و یکی هم از طرف سرای غزنی طرف میایم. ما این طرف سرای غزنی میره در همین سمت هستیم. هوا هم دوستان عزیز امروز هوای ابری هست. یک فضایی که از دوستان این یک فضایی که یک پیاده که زیبا هست. یعنی طرف پاهنتون ابن سینا هست دوستان. در تصویر میبینین کیسون هم کار به شدت جریان داره. استیخ بالا کرده میرن. این طرف هم سیخ دو میبینین سلام و درود خدمت تمام شما عزیزان. انشالله که خوب و صحتمند باشین. وقتی گوجه‌کران از دوستان خزان است و این وقت گوجه پران است دیگه. و امروز هم دوستان عزیز نگفتیم که ما در کجا هستیم. در کارت 4 هستیم. در جاده اصلیش یکی خواهد از طرف پل سرخ باشین از پل سرخ میایم و یکی هم از طرف سرای غزنی طرف میایم. ما این طرف سرای غزنی میره در همین سمت هستیم. هوا هم دوستان عزیز امروز هوای ابری هست. یک فضایی که از دوستان این یک فضایی که یک پیاده که زیبا هست. یعنی کوچه اول کارت 4 دوستان در تصویر میبینید. میریم کوچه دوم کارت 4 از دوستان عزیز. کلینیک دندان رحمان در تصویر میبینین. اینجا بینی مکتب سوریا هست. مطمئناً بسیاری از عزیزا از خاطره دارن. مکتب نسوان است و در ماولش هم همونش جا به جای نوشته است که ورود مردها اکیداً ممنوع می باشد. یعنی جدا ممنوع هست. یا مسجد زیبا و مقبول از این بخش دوستا. خوب یک مسجد زیبا و مقبول دارن گفتن امانه. امروز هوا نسبتاً گرمتر است چون آسمان ابر است. صبح هم گرمتر بود، حالا هم گرمتر است و آبم یخ نزده بود امروز من که دیدم دوستا. اگر روز آب یخ میگیره در روی کوچه و جوها که میباشه صبحانه آب یخ میگیره، اما امروز حتی نبود. این کی طرف سرک تیر شویم دوستا. مکتب سوریا را خود دیدین. این طرف هم مکتب سید جمال الدین افغان هست. یعنی بچه هم فکر کنم از این مکتب هستن. همیشه میخندن و میخورن. از با هم بودن همراه دوستانشان لذت میبرن. مکتب متوسطی سید جمال الدین افغان. کیها دوستان عزیز یه خاطره دارن؟ چی خاطره ها دارین؟ چطور مکتب بوده؟ دوستانتان به یادتان است؟ یعنی سال تأسیسش از 1327 یعنی دیگه تقریبا 90 سال یا کمتر از 90 سال عمر این مکتب هست. طرف هم ساختمان ها دوستان عزیز در حال
کار هستن، در حال جریان از کارهایشون دیگه میبینید کار کرده میرن. اما این طرف دیگه دوستان عزیز باز ساختمان ها کارهایشان تکمیل است و بسیار ساختمان های زیبا و مقبول در این بخش است، مثل از اینها. طرف باهمتون ابن سینا هست دوستان. در تصویر میبینین کسین هم کار به شدت جریان داره، استیخ بالا کرده میرن. این طرف هم سیخ دو ساختمان دیگه، دو ساختمان ها دوستان. این طرف هم اینجا سیخ بالا میکنن در دوش. اگر ساخت ساز اما تو جریان داره. لیسه خصوصی جهان هم در این بخش هست دوستان. و یا هم ساختمان های زیبایی که پیشتر براتون گفتم این هم هست. در این سرک، البته در این سرک دوستان عزیز بهترین ها هستن، بسیار زیبا و مقبول هستن ساختمان ها، آپارتمان ها دیگه به حساب. میبینید سه ساختمان از سینی وسطی زیباتر از همشون هم پخش می‌خورده است. دو طرفش دیگه بلند و اما تو زیبا هست دوستا. نفوذ زیادم البته در بین این ساختمان ها زندگی میکنه، نفوذ قابل توجه دیگه گفته تا. نامش هم آشیانه هست دوستا. این رو نوشته کرده سر گراجش آشیانه. طرف هم پیاده روک دیگه دوستان عزیز درخت ها زرد گشته و زیر پایه های موز برگاش شاید زیبا هستی خزانه افغانستان. این ساختمان هم زیباست و هم بلند آشیانه. تخنیک سرک تخنیک. این بخش دوستان عزیز مربوط به ریاست نتایج و شهادتنامه میشه، مربوط به چیزای دیگه میشه. مربوط به یک مکتب هم از مکتب شپی اگه اشتباه نکنم ولی سیناست یا کدام نام دیگه داره، نامش از یادم رفته. مقصد بخش آموزشی دولتی هست. این طرف هم مجموعه یابی لاجورد در تصویر میبینین. دوستان عزیز امیدوارم دیگه از ویدیو خوشتون آمده باشه، از ویدیو لذت برده باشین. ویدیو رو لایک کنین، در کانال همچنان سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همتون رو الله متعال پاک و بی‌نیاز میسپارم. روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همتون.